مربی پاسخ داد: وقتی آنها خیلی جوان و کوچک بودند، از همون طناب برای بستن آنها استفاده می‌کنیم و در آن سن برای نگه داشتن آنها کافی است. حکایتگوی داستان بهلول و شکستن سر استاد هستم. آیا بهلول که در جمع نشسته بود گفته‌های استاد رو قبول میکنه؟ روزی بهلول در حالی که داشت از کوچه‌ای میگذشت شنید که استادی به شاگردانش میگوید: من امام صادق علیه السلام را قبول دارم، اما در 3 مورد کاملا با او مخالفم. یک، این که میگوید خداوند دیده نمی شود، پس اگر دیده نمی شود وجود هم ندارد. دوم، میگوید خدا شیطان را در آتش جهنم می سوزاند، در حالی که شیطان خود از جنس آتش است و آتش تأثیری در او ندارد. سوم هم میگوید انسان کارهایش را از روی اختیار انجام می‌دهد، در حالی که چنین نیست و از روی اجبار انجام می‌دهد. بهلول تا این سخنان را شنید، فوراً کلوخ بزرگی به دست گرفت و به طرف او پرتاب کرد. اتفاقاً کلوخ به وسط پیشانی استاد خورد و آن را شکافت. استاد و شاگردان در پی او افتادند و او را به نزد خلیفه آوردند. خلیفه گفت: ماجرا چیست؟ استاد گفت: داشتم به دانش آموزان درس می دادم که بهلول با کلوخ به سرم زد و آن را شکست. بهلول پرسید: آیا تو درد را می بینی؟ گفت: نه. بهلول گفت: پس دردی وجود ندارد؟ ثانیاً مگر تو از جنس خاک نیستی؟ این کلوخ هم از جنس خاک است، پس در تو تأثیری ندارد. ثالثاً مگر نمیگویی انسان هم از خود اختیار ندارند؟ پس من مجبور بودم و سزاوار مجازات نیستم. استاد دلایل بهلول دیوانه را شنید و خجل شد و از جای خود برخاست و رفت. حکایتگوی ضرب المثل هیزم تر به کسی فروختن. همونطور که می‌دانید هیزم همان چوب خشک سوختنی است که از چوب‌های غیر صنعتی و افتاده در جنگل و یا شاخه‌های بریده شده درختان و باغ‌ها و بیشه‌ها به دست می‌آید. پس از مدتی رطوبت و آب‌های جمع شده در منافذشان را در مقابل خورشید از دست می‌دهند و برای سوختن آماده می‌شوند. هیزم وقتی خشک باشد هم خوب می‌سوزد و ایجاد حرارت می‌کند و هم ذره‌ای دود از آن متساعد نمی‌شود تا چشم را آزار دهد و در و دیوار اتاق و آشپزخانه را سیاه و کثیف کند. در زمانهای گذشته هیچ چیز به اندازه هیزم تر اهل خانه را آزار نمی‌داد، زیرا در آشپزخانه با هیزم تر غذای مطبوع به دست نمی آمد و در اتاقا هم به جای آنکه گرمی دهد و از زکام و سرماخوردگی جلوگیری کند، دودش به چشم می رفت و تمام اشیا و لوازم خانه را دودآلود می کرد. شاید این سوال پیش آید که هیزم فروش به جای هیزم خشک چه اصراری داشت که هیزم تر بفروشد و سر و صدای مردم را در بیاورد؟ جواب سوال این است که تهیه و تدارک هیزم تر خرج زیادی نداشت و به محض آنکه از درخت قطع میشد به خریدار بی اطلاع تحمیل میشد و تبدیل به پول میشد، در صورتی که برای تهیه هیزم خشک مجبور بودند شاخه‌های بریده را در محل وسیعی روی هم بچینند و مدتی طولانی صبر کنند تا رطوبتش را در مقابل حرارت خورشید از دست بدهد و برای سوخت آماده گردد. به همین جهت در زمانهای قدیم هیزم فروش‌ها 1000 حیله و نیرنگ به کار می‌بردند که هیزم تر بفروشند و با هزینه کمتر سود بیشتری ببرند. ولی خریدار هیزم هم با دقت سر و ته چوب‌ها را وارسی می‌کرد و 1000 قسم من بمیرم و تو را به خدا و جان مولا نثار هیزم فروش می‌کرد تا هیزم تر نفروشد و ساکنان خانه را به زحمت نیندازد. در غیر این صورت
اگر هیزم دود می‌کرد، در دل هیزم فروش را نفرین می‌کردند. اگر غذا خوب نمی‌پخت یا بوی دود می‌گرفت، به عزیزان هیزم فروش دشنام می‌دادند. خلاصه هر ناکامی رو به حساب هیزم فروش می‌گذاشتند که هیزم تر فروخت و موجب بروز آن حوادث گردیده. حکایتگوی طناب پای فیل‌ها هستم. آیا انسان‌ها مثل فیل‌ها میمونن؟ فردی از کنار اردوگاه فیل‌ها عبور می‌کرد و متوجه شد که فیل‌ها در قفس نگهداری نمی‌شوند یا با استفاده از زنجیر آنها را نگه نمی‌دارند. تنها چیزی که آنها را از فرار از اردوگاه باز می‌داشت یک طناب کوچک بود که به یکی از پاهای آنها بسته شده بود. وقتی مرد به فیل‌ها خیره شد، کاملاً گیج شد که چرا فیل‌ها از قدرت خود برای پاره کردن طناب و فرار از اردوگاه استفاده نمی‌کنند. آنها به راحتی می‌توانستند این کار را انجام دهند، اما آنها هیچ تلاشی نکردند. او که کنجکاو بود و می‌خواست جواب را بداند، از یکی از مربیان در همان حوالی پرسید که چرا فیل‌ها فقط آنجا ایستادند و هرگز سعی در فرار نکردند. مربی پاسخ داد: وقتی آنها خیلی جوان و کوچک بودند، از همون طناب برای بستن آنها استفاده می‌کنیم و در آن سن برای نگه داشتن آنها کافی است. وقتی بزرگ می‌شوند، عادت می‌کنند و باور می‌کنند که نمی‌توانند آن طناب را جدا کنند. آنها معتقدند که طناب هنوز می‌تواند آنها را نگه دارد. بنابراین هرگز سعی نمی‌کنند آزاد شوند. تنها دلیل آزاد نشدن فیل‌ها و فرار از اردوگاه این بود که با گذشت زمان این عقیده را پذیرفتند که این کار امکان پذیر نیست. هر چقدر هم که دنیا تلاش می‌کند شما را عقب نگه دارد، همیشه به این باور ادامه دهید که به آنچه می‌خواهید دست پیدا می‌کنید. باور این که می‌توانید موفق شوید مهمترین مرحله دستیابی به آن است. اگر از محتوای ما لذت بردید، لطفاً با لایک و سابسکرایب کردن کانال ما رو در ادامه این سفر همراهی کنید. دوستی ما پایدار.